بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله و علی آله و صحبه و من والاه. بینندگان عزیز و محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در این نشست می‌خواهیم به اتفاق یکدیگر بحث تشکیل خانواده، مسائلی به سمع حضور شما سروران گرامی برسانم. تشکیل خانواده در دین مبین اسلام به عنوان یک حقی از حقوق می باشد. یکی دیگر از حقوقی که در دین مبین اسلام در اختیار بشریت قرار داده شده است این است که یک فرد می تواند خانواده تشکیل دهد و این خانواده در واقع از یک مرد و از یک زن تشکیل می شود و اینجاست که هر کدام از این زوجین، از چه مرد باشد و چه زن، حقوقی دارند و نسبت به یکدیگر بایستی حقوقی هم چه رعایت کنند. در این راستا مبحثمان با این آیه کریمه قرآن کریم آغاز و شروع کنیم. الله ذوالجلال می‌فرمایند که یا ایها الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحده. خطاب است یا ایها الناس، ای مردم، به عموم بشریت. زمانی که کلمه یا ایها الناس در قرآن کریم وارد شود و ذکر شود این است که کل بشریت مورد خطاب قرار می گیرند. یا ایها الناس اتقوا ربکم، تقوا پیشه کنید و از الله بترسید. چرا که الله ذوالجلال زمانی که بشریت به طور عموم، کافر و مسلم، همه بشریت زمانی که مورد خطاب قرار می دهد اونها را در واقع به تقوا دعوت می کند، اونها را به ایمان دعوت می کند، اونها را به ترس از آفریدگار دعوت می کند، به ترس از فردای روز قیامت دعوت می کند. چرا که خطابهای قرآنی برای عموم بشریت در واقع یک قوانینی دارند، قوانین خاص خودش دارد و خطاب به مؤمنان قوانین خاص دیگری دارد. زمانی که خطاب یا ایها الذین آمنوا باشد اینجاست که راهنمایی می باشد، ارشاد می باشد و خط رسمی می باشد برای یک مسلمان، برای اینکه این یک مسلمان چگونه زندگی کند. به عنوان مثال زمانی که یا ایها الذین آمنوا می آید اینجاست که ای مسلمان دروغ نگو، کلاهبرداری نکن، ربا نخور و الی آخره، غیبت نکن. اینجاست که در واقع الان این فرد مسلمان ایمان آورده و الله و رسولش انتخاب کرده. پس اینجاست که الله و رسولش، قرآن و سنت که الان این فرد مسلمان پذیرفته و قبول کرده، پس اینجاست که بایستی تابع فرامین الله واحد عزوجل باشد. اما در مورد خطابهای یا ایها الناس به عموم بشریت، الله واحد عزوجل در واقع بشریت به طور عموم دعوت می کند به ایمان، دعوت می کند به این که بازگردید و تفکر کنید و بدانید که خالق شما چه کسی است و اینجاست که بدانید که فردای روز قیامتی هست، حساب و کتابی هست. اینجاست که در این گونه خطابها الله واحد عزوجل بشریت دعوت می کند به تعقل و تفکر. در این آیه می‌فرمایند یا ایها الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحده. ای مردم، از الله واحد عزوجل بترسید، اون خدایی که همه بشریت از یک نفس آفریده است. و اینجاست که و خلق منها زوجها، و از این نفس در واقع همسر اون آفریده. و بث منهما رجالا کثیرا و نساء، و در نتیجه از همین آدم و حوا به عنوان پدر و مادر بشریت این همه نسلها آفریده شدند. این آیه کریمه در واقع در مورد تشکیل خانواده می باشد و
تشکیل خانواده در دین مبین اسلام از اهمیت خاصی برخورداره. چرا که دین مبین اسلام دعوت میکند بر این که ای مسلمانان خانواده تشکیل دهید و در مورد حتی تشکیل این خانواده چقدر راهنمایی های زیبایی داریم، ارشادهای زیادی داریم و در واقع دین مبین اسلام حتی در جانب حقوق تشکیل خانواده بندگان خودش در واقع و پیروان خودش راهنمایی نموده. حتی در جانب همین تشکیل خانواده اونجاست که در مورد تشکیل خانواده این زن و مردی که بخواهند با یکدیگر ازدواج کنند، از همان ابتدا شریعت اسلامی به اینها اجازه داده است که اینها را در واقع همدیگر ببینند، مشاهده کنند، تا اینکه در نهایت اگر وصلتی برقرار شد، اگر ازدواجی برقرار شد، این است که با اختیار و با انتخاب هر دو طرف باشد. اما در واقع متاسفانه همین قانونی که در اسلام، این قانون زیبا که در دین مبین اسلام به عنوان یک قانونی وضع شده، لیکن در بعضی از جوامع اسلامی متاسفانه این قانون الهی، قانون اسلامی را رعایت نمی شود و در نتیجه همین خانواده‌ای که تشکیل شده به زودی در واقع پاشیده می شود. پس اینجاست که دین مبین اسلام در جانب تشکیل خانواده یک سری شرط و شروطهای قرار داده است. در ابتدای این موارد رؤیت همدیگر، رؤیت در اصطلاح فقهی به رؤیت شرعی مطرح می باشد و پس از این در واقع یک سری شرط و شروطی که بین این زوجین رد و بدل می شود. چنین نیست. توجه بفرمایید، یکی از حقوقی که در مورد قشر زنان عنوان می شود حتی در همین زمینه اینجاست که زنان از این حق برخوردارند. به همان گونه که یک مرد که همان خواستگار باشد بخواهد در واقع در اونجا یک سری شرط و شروطی داشته باشد، اینجاست که باز هم به لحاظ شرعی این زن هم میتواند شرط و شروطی داشته باشد. چنین نیست که فقط در واقع این مرد است که اجازه دارد که فقط همان خواستگار خودش که زن باشد رؤیت کند و مشاهده کند. بالعکس این زن هم این اجازه دارد که همان خواستگار را مشاهده کند و ببیند. پس توجه بفرمایید که در جانب حقوق در همین زمینه تشکیل خانواده هم یک زن در اینجا حقوقهای خودش مطرح می باشد و از حقوقهای کامل خودش برخوردار می باشد. و اینجاست که همان مسائلی که به عنوان در واقع شروط در اونجا شرط و شروطی مطرح می شود، هر دو زوجین این اجازه دارند به لحاظ شرعی و این یکی از حقوق مهمی که در مورد قشر زنان در اینجا باز هم در واقع رعایت می شود. اما چنان که در بعضی از جوامع اسلامی این حق را از قشر زنان سلب شده باشد، اون برمیگردد به جوامع بشری خودمان، این برمیگردد به در واقع قوانینی که بین انسانها بر خلاف قرآن و سنت وضع شدند. این دیگر نمی شود از دین مبین اسلام انتقاد گرفت. مورد دوم که در این زمینه در واقع در جانب تشکیل خانواده هم بایستی رعایت شود، این است که بر هر کدام از این دو طرف، چه مرد باشد و چه زن، حقوقی بایستی رعایت شود و اینجاست که الله ذوالجلال در این مورد می‌فرمایند ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجه. این آیه کریمه به عنوان یک قاعده بسیار مهم در دین مبین اسلام. در آیات کریمه قرآن کریم داریم که در واقع یک مرد نسبت به همسر خودش درجاتی دارد و یا
مراتبی دارد و یا اینکه در واقع حق تصمیم گیری بیشتری دارد و الی آخره. حال این قضیه در مقابل یک چیزی می باشد، در مقابل به عنوان مثال انفاق. چرا که زمانی که گفته می شود که وللرجال علیهن درجه، این است که این درجه‌ای که به قشر مردان سپرده شده به عنوان یک حق شرعی، اینجاست که در مقابل بایستی که یک سری مسائل این مرد بایستی چه داشته باشد. یکی از این مسائل که برمیگردد به همین قضیه درجه این است که یک مرد در مقابل انفاقش بر یک زن. پس اینجاست که اگر در شریعت اسلامی پس از تشکیل خانواده در اونجا سکاندار این خانواده اون مرد می باشد، حال این سکانداری حق و حقوقی دارد. چرا که در وهله اول قضیه انفاق می باشد، یعنی این مرد از همان ابتدای عقد شرعی بر یک زنی اینجاست که قضیه انفاق پیش می آید. وظیفه شرعی و قانونی بر او این است که در واقع از همین ساعتی که در واقع همین لحظه‌ای که عقد نکاح برقرار شده بایستی بر او انفاق کند، تمام نیازهای او را در واقع و درخواست او را و ما یحتاج او برآورده کند. این حقی از حقوق زنان در اینجا به لحاظ شرعی تطبیق می شود و اینجاست که این درجه‌ای که عنوان می شود در این آیه و آیات دیگری به قشر مردان داده می شود. پس این در واقع قضیه قوامه، الرجال قوامون علی النساء بما فضل الله بعضهم علی بعض. این قوامه یا همون این که در واقع سکاندار این خانواده مرد می باشد، به خاطر یکی از مسائلش همین انفاق بر خانواده. الرجال قوامون علی النساء بما فضل الله بعضهم علی بعض. اینجاست که پس به لحاظ نفقه دادن این قوامه به قشر مردان سپرده شده و این قوامه استبدادی نیست. این گونه نیست که پس الان چون این قضیه قوامه در دست یک مرد می باشد این مرد اجازه دارد به همسر خودش در واقع ظلم کند یا حق او را پایمال کند. نه، چنین نیست، بلکه این قوامه و این سکانداری منزل به معنای خدمتگزاری می باشد. و چقدر در دین مبین اسلام در واقع این مسائل و این قوانین زیبا هستند که یک زن به عنوان یک ملکه معرفی می شود و همیشه اینجاست که این مرد در واقع سعی می کند، تلاش می کند که حقوق همسر خودش به نحو حسن چه ادا کند. ولهن مثل الذی علیهن بالمعروف. پس به همان اندازه که یک زوج، یک همسر، یک شوهر در واقع توقع دارد که از همسر خودش زیبایی هایی ببیند، خوبی هایی ببیند و الی آخره، در مقابل همین زن هم حق دارد بر این که این گونه زیبایی ها هم از چه همسر خودش هم ببیند. پس این حقوقی که رد و بدل می باشد، حقوقی است که بین زوجین متقابل می شود، حقوقی است که در واقع بایستی بین زوجین رعایت شوند و اینجاست که در نتیجه رعایت کردن این حقوق این خانواده که از همان در واقع با همان عقد شرعی به ازدواج یکدیگر در آمدند، اینجاست که این خانواده خوشبخت و رستگاری خواهد بود. و اینجاست که باز هم روایتی داریم از جانب رسول الله علیه السلام در زمینه تشکیل خانواده که میفرمایند کلکم راع و کلکم مسئول عن رعیته. اینجاست هم
مسئولیت یک مرد مضاعف می شود. توجه فرمودید؟ مسئولیت یک مرد اینجا مضاعف می شود. پس اینجاست که با تشکیل یک خانواده، این مرد از همان ابتدای تشکیل خانواده که در واقع تحت کفالت خودش الان فقط همون همسرش می باشد، اینجاست که مسئولیت تام دارد. مسئولیت تام دارد در تمام زمینه‌ها، چه زمینه‌های در واقع در جانب مسائل حقوقی و در جانب مسائل مادی و در زمینه‌های دیگر. پس اینجاست که یک مرد مسئولیت تام دارد در مقابل همسرش. و چقدر زیباست که پس از ازدواج، پس از تشکیل خانواده، اینجاست که این مرد است که هم و غم در واقع فراهم کردن نیازهای همسر خودش دارد. در مقابل این هم و غم، این زن به این هم و غم مکلف نشده است. هر چقدر که این زن هم شاغل باشد، در واقع پست و مقامی هم داشته باشد، اما اینجاست که این مرد از همان ابتدای عقد شرعی هر چقدر که درآمد کمی هم داشته باشد، وظیفه شرعیش این است که در واقع به حقوق زنش پرداخت کند و در این زمینه کوتاهی نکند. پس توجه فرمودید که این همان حق زن در اسلام می باشد و این همان حقوقی که در قرآن کریم و در سنت نبوی برای قشر زنان در نظر گرفته شده. اینجاست که پس از تشکیل خانواده این مرد است که از همان ابتدا در واقع به فکر این می باشد که چگونه در واقع سکن و نفقه و تمام نیازهای زندگی همسر خودش در واقع تأمین کند. اما در مقابل زن از تأمین مخارج زندگی و در مورد هزینه زندگی در واقع مکلف نمی شود. و اینجاست که الله ذوالجلال می فرماید که لینفق ذو سعة من سعته. اینجاست که قشر مردان با این که مکلف شدند که در زمینه نفقه و انفاق بر همسران خودشان این که کوتاهی نکنند و وظیفه شرعی اونها این است که در جانب انفاق نفقه زنهای خودشان را بدهند، اما لینفق ذو سعة من سعته، باز هم لا یکلف الله نفسا الا وسعها، باز هم شریعت اسلامی این مرد بیش از طاقت خودش مکلف نکرده، در حد وسع خودش، در حد توانایی خودش، در حدی که میسور و مقدور باشد برای او نفقه زنش بدهد و بر زنش انفاق کند. همین مبحث تشکیل خانواده و شروط تشکیل خانواده ان شاء الله تعالی به نشست آینده واگذار میکنیم. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.